با سلام، توی این ویدیو تصمیم داریم تعویض رم دستگاه دل پرسیژن 5510 رو آموزش بدیم. برای این کار دستگاهمون باید خاموش باشه و باتری رو از دستگاه خارج کنیم. در صورتی که باتری رو دستگاهمون باشه، برق داخل مادربردمون وجود داره و ممکنه به دستگاهمون آسیب برسونه. خب برای این کار من دستگاه رو برمیگردونم و شروع میکنم به باز کردن پیچ‌های قاب کف دستگاه. خب برای باز کردن پیچ قاب کف این مدل دستگاه باید از پیچ‌گوشی ستاره‌ای نمره T5 استفاده کنیم که من شروع به این کار میکنم. رم این مدل دستگاه رم DDR4 هستش که در پایان این ویدیو نحوه خرید این کالا رو توضیح دادیم. خب بعد باز کردن پیچا، دو تا پیچم زیر این درپوش فلزی هست که اونم باید باز کنیم که من این کار رو انجام میدم به این صورت. این دو تا پیچای چارسو هستن. به این صورت. خب بعد باز کردن پیچا شروع میکنیم به باز کردن قاب به وسیله ابزار. این کار با دقت انجام بدین چون فشار بیش از حد باعث شکستگی قاب میشه به این صورت. خب بعد از باز کردن قاب کف دستگاه، رم ما در این قسمت قرار داره که قبل باز کردن رم من سوکت باتری رو از مادربرد جدا میکنم به این صورت و با فشار دست زبون‌ها رو آزاد میکنم و رم رو از دستگاه خارج میکنم. برای جا زدن دوباره رم اونو داخل شیار قرار میدم و اونو به سمت پایین فشار میدم. من الان میتونم رم جدیدم رو جایگزین کنم. حالا برای آشنایی با نحوه خرید این کالا به ادامه ویدیومون توجه کنید. برای خرید این کالا میتونید به آدرس www.iranfso.com مراجعه کنید و یا عبارت کامپیوتر افق رو به صورت فارسی در مرورگرتون جستجو کنید و این کالا رو خریداری کنید.